پیامتان به مردم تاجیکستان چیستند؟ در این روزا ویدیوی شما به صفحات اجتماعی و نشر میرسد. پیام ها از طرف مردم تاجیکستان می آید که سردار محمد افضل خان تاجیکی است و در اصل تاجیکای پاکستان چه قدامتی در داخل خود پاکستان دارند؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. از تمام اول خو ما سلام میگم برادرای تاجیکان خدا، خاص کرده تاجیکستان تاجیکای را. باز دیگه هر کس که می ویدیو ما را میبینه، اکثریت در جهان که جای تاجیکا هسته با کارکردگی ما بلد هستن. ما تقریبا از مکه اول بابی ما از 1971 کار میکردن. باز از 30 سال میشه که ما به می کام برش در پاکستان برای تاجیکای خود کار میکنیم در 4 تا ولایت های پاکستان که اول بلوچستان، پنجاب، سند اور خیبر پشتونخوا. دیگه اصلا منش ما زیادتر کار در کیپیکی را بر سوات منش که ما کدام کیپیکی را منش سوات تاجیکایش از برزنا کار میکردیم. حالیم کرده راییم که خود شما آوازه اونا از اونجا بلند کرده میرن که این وقت تاجیکا اونجا بسیار زیاد با تعداد با کیپیکی تاجیکای ما آواز بالا کردن، مگر مشکل همی داریم که فارسی را بلد نیستن. البته در پنجاب باز ذکر میکنم که در پنجاب کایانی قوم است، جایی که جیلم من شهاب الدین غوری دفن است. کایانی قوم غوری است، سوری است، امام است، اینا کار میکنن. قوم تاجیک همونجا افتاده، مگر از ملت اور از مردمای خود از تاریخ خود نابلد هستن که ما کار کرده میریم. باز با سن که خاص کرد در کراچی، در چی میگن لیاری، تاجیکای ما زندگی میکنن اور اونا که چی میگن هم فارسی را بلد هستن اور هم بلوچی را بلد هستن، هم اردو گپ میزنن، صحبت میکنن. میآید طرف بلوچستان، طرف شما میم بلوچ کی هسته، خاص که در بلوچستان اکثر بلوچا کی هست این نسل تاجیک است. ما اولم اینترویو خدا گفتم شما را که نسل بلوچ که اولاد تاجیک است. بلوچی اصل بلوچی نیست، زبان فارسی است. پس امی باید اگر تاریخ ببینین، این بلوچ که اولاد رخشان است، رخشانی تاجیک است. دیگه ما باید پس ما کار کرده رایستیم، از تقریبا از 35 سال ما کار کرده رایستم. الحمدلله این وقت در کل جهان تمام خبر داره که در پاکستان 12 میلیون تاجیک که بلد هستن اور با حکومت پاکستان رجیسترد هستن. البته ما هر جای همین پیشنهاد کردم که تاجیکا که هست بین خود اتفاق ندارن اور که پرچه هستن، یعنی تو مردم نیستن که بزمی گپ کار کنن یا گپا را پیش ببرن. دیگه ما بعد می پیام میدم تاجیکای خود که هر جای هستن، چه افغانستان هستن یا ایران هستن یا ازبکستان هستن یا ترکمنستان هستن، باید اتفاق و اتحاد خود یک بمانین، زیر یک پرچم باشین، زیر یک کماندا کار کنین. اگر تاجیکای ما در پاکستان پارلمان خود رساندن، بدبختی از خود ما است که تاجیکای ما اتفاق نداره، با مختلف گروه ها، با مختلف کنگره با حزبا تقسیم هسته. این نمیکنن که بیاین یک ملت شون، یک آواز شون برای نسل تاجیک کار بکن.